واقعا همه باید برنامه‌ریزی کنن اگر ظهور به همین نزدیکی ها رخ داد چی؟ ما آماده هستیم یا نه؟ تلاش مجدانه برای مقدمه سازی ظهور، آماده شدن از نظر معنوی و از نظر رفتاری. البته اگر کسی الان گفت من میخوام مجاهدت کنم چی کار بکنم، قدم اول افزایش معنویت در جهت گام هایی که مردم دوست دارن برای افزایش معنویت بردارن. دعا، انواع چله ها اعلام شده، چه شوری به پا شده، اون پویشی که برای استغاثه برای منجی از نیمه شعبان دوستان اعلام کردن تا شب‌های قدر، شب 23 که دیگه انشاءالله اوجشی که ما باید با دعا و استغاثه برای ظهور حضرت رو دعوت کنیم. اینها همه اقدامات مبارکی است که هر کسی هر کجا میتونه. یه گروهی میتونن با هم قرار بگذارن دعای عهد رو با هم دیگه بخونیم، مقید باشیم تا شب 23 40 روزی که دعای عهد سفارش شده رو این زمان بخونن مثلا، یا زیارت عاشورا یا هر دعای دیگری رو، حتی به تلاوت قرآن بپردازن، مجالس موجود در فضای مجازی رو رونق بدن. هر کی هر کاری میتونه انجام بده در جهت افزایش معنویت. یا علی.